سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم حالتون خیلی خیلی خوب و خوش باشه. همونطور که میدونید من نرگسم. فعالیتمو تازه شروع کردم، هم توی اینستا هم توی یوتیوب. امروز هیچ کار خاصی نمیخوام انجام بدم، میخوام یکم باهاتون صحبت کنم، حرفای دلمو بهتون بگم. همونطور که میدونید کسی که مثل من چه توی یوتیوب چه توی اینستا تازه فعالیتش رو شروع کرده باشه یکم سختشه اینکه محتوا تولید کنه. مثلا من تنها سوالی که تو ذهنم پیش میاد اینکه به خودم میگم مثلا خب الان مثلا من ویدیومو آپلود کردم، برای پس فردا چیکار کنم، کجا برم، چی بگم، چی بگیرم. هی با خودم این سوال ها رو از خودم میپرسم و واقعا یکم هنگم و این خیلی طبیعیه. اینکه یکی مثل من که تازه فعالیتش رو شروع کرده یکم سختش باشه بابت اینکه مثلا بخواد چیکار کنه، چجوری محتوا تولید کنه که شما عزیزان خوشتون بیاد از اینکه مثلا دارید محتوای منو تماشا میکنید. شاید خیلیاتون مثل من هیچ دوست خاصی ندارید که باهاش برید بیرون، باهاش برید مثلا کافه خریدی، جایی خوش گذرونی، هر چی، اصلا برید خونهش، خودش بیاد خونه شما. منی که میبینید دوستای خیلی زیادی داشتم، ولی همیشه چیزی که مامانم بهم میگفت فلان دوستت به دردت نمیخوره. حس خوبی نسبت به این دوستت مثلا من ندارم، حس میکنم دوست واقعیش نیست، ولش کن، باهاش حرف نزن، ازش جدا شو، خیلی با احترام فاصله بگیر ازش. و من اینجوری بودم که نه خب این دوستم هیچ کار بدی اصلا برای من نکرده، هیچ بدی در حقم نکرده، هیچ حرف بدی به من نزده. بعدها مثلا میدیدم نه، همین دوستی که مامانم میگفت به دردتون نمیخوره و من لج میکردم، یا پشت سر من حرف میزده، یا اینکه مثلا چه میدونم توقع زیادی از من داره که من اگه انجام ندادم بیاد و فاصله بگیره ازم، جوری که انگار که مثلا من کار خاص بدی کردم، بدی در حقش کردم، در حالی که من همچین کاری نکردم. میدونی چی میگم؟ تو ویدیوهای قبلی شما دیدین که من رفته بودم برای دوستم کارش ناخن بزنم، از اونجایی که من ناخن کارم. بعضی وقتا مثلا وقتی میگفتن دوست دارم کاشت ناخن بزنم، میگفت خب باشه بیا برات انجام میدم. بعد میگفت خب پول ندارم. همیشه اینو میگفت که من بیام بهش بگم اشکال نداره، تو دوست منی، رفیق منی، بیا واسط میزنم، پول نمیخوام ازت. و این عادت کرد که من همیشه اینو بهش بگم. کلا حفظ کرده بود اینکه اگه گفتم باشه بیا انجام بدم واسط، میگه پول ندارم که بهت بدم. این اومد و واسش کاشت ناخن زدم، پول نگرفتم ازش اصلا، چون گفتم دوستمه فلان، همیشه میرم خونهشون، همیشه اون میاد و با هم اوکی، هیچ اشکالی نداره که من ازش پول نگیرم، چه اشکالی داره. اومد واسش انجام دادم. بعد که رفت خونه، حالا نمیدونم چی کار ناخنش کرده، انگشت شستشو یا قوطی باز کرده، دقیقا نمیدونم. زنگ زد به من، بهم گفت که رفتم خونه فلان کارو کردم، دقیقا یادم نیست که چی کاری کرده بود و ناخنم شکست، کی بیام درستش کنی واسم. منم گفتم خب چرا این کارو کردی؟ تو که میدونی اصلا کلا تازه کاش زدی. درسته مثلا مواد رو خشک میکنن روی ناخن، ولی مثل موقعی که مژه میزنی باید مراقب دستاتون هم باشید، همونطور که مراقب چشماتون هستین، مراقب مژهاتون هستین، یا وقتی کراتین میزنید برای موهاتون، انگشتا هم ناخنا هم باید مراقبشون باشید دیگه. اصلا خب باشه فردا یا پس فردا بیا واسط میزنم، اشکال نداره، همین یه انگشته، بیا تمیمش میکنم، مشکل نیست، میزنم دوباره. بعد برگشت گفت که خب من بابام قبول نمیکنه، مثلا ساعت 7 صبح بیا، حداقل بابام خواب باشه و نفهمه که من کی زدم بیرون. اصلا بهش بگم که اومدم دانشگاه، کار داشتم توی دانشگاه. بهش گفتم خب اول صبح، مگه من حیوانم بلا نسبت، مگه من حیوانم که بیام اول صبح به خاطر یه انگشت؟ بعد سالن از خونمون دوره، تا بخوام برسم اونجا طول میکشه و کلی اصرار کرد. گفتم حالا فکرامو میکنم. بعد خب نصف شب ساعت 3 و خورده‌ای پیش خونمون زدن، بعد من بیدار شدم دیگه، نتونستم بخوابم. بهش پیام دادم، گفتم هر وقت بیدار شدی پیاممو دیدی، من نتونستم دیگه بخوابم از صدای موشک و جنگنده و اینجور چیزا، بذار عصر یا حالا هر وقت خواستی میام، ولی صبح نمیتونم بیام چون دیگه از خواب پریدم، سختم بود دوباره بخوابم. بیدار که شدم دیدم کلی زنگ زده به من. خب من وقتی میخوابم گوشیمو سایلنت میکنم. بعد گفت خب ساعت 8 بیا، 8 شب بیا خونم، من نمیتونم بیام سالن، بیا خونم واسم انجام بده. گفتم خب باشه، حداقل 8 شب من دیگه خواب نیستم، میتونم بیام، عیب نداره. و دیگه یکم مثلا هوا خوبه. من داشتم میرفتم بازار یه سری وسیله بخرم برای سالن، یعنی یه سری لوازم لازم داشتم. بعد بهم زنگ زد، بهم گفتش یه همین الان بیا، ساعت فکر کنم 5:30 بود اینطورا. بهش گفتم خب ما برنامه ریختیم، قرار بود من ساعت 8 بیام که واسط انجام بدم. بعد یهو میگه همین الان بیا. گفت نه میخوام، مثلا با عصبانیت گفت من میخوام جایی برم، میخوام برم خونه خالم و فلان و نمیرسم، بیا. بهش گفتم عزیزم درسته من دوستتم و ناخن کارم و همیشه برات مفتی انجام میدم، ولی دلیل نمیشه که اینو وظیفه من بدونی و هر وقت دلت خواست
به من دستور بدی که من بیام واسط انجام بدم. چه دلیلی داره اینجوری برخورد کنی؟ من بهت گفتم نمیرسم الان بیام، قرار بود ساعت 8 بریم، برای همین قرار بود ساعت 8 بیام، برای همین من الان میخوام برم یه سری لوازم بگیرم، یه سری وسیله لازم دارم برای سالن. بعد کلی داد و بیداد کرد و فلان و حرفایی زد و قهر کرد، رفت کلا قهر کرد بعد گوشی رو کلا قطع کرد و دیگه به من زنگ نزد و پیام نداد. و من گفتم خب مثلا ناراحتش کردم، من خودم مقصر دونستم در حالی که من مقصر نبودم. خودم مقصر دونستم و ناراحت شدم چون که اون ناراحت شد و خواستم واقعا دیگه برم واسش انجام بدم. حتی خواستم بی خیال خرید بشم. بعد صاحب سالن بهم گفت خب چرا میری؟ مگه وظیفت نیست؟ حتی نمیخواد بهت پول بده. حالا بحث پول نیست، من برای خیلیا مفتی انجام دادم و برام مهم نبود که پول بگیرم یا نه. برای اکثر من بدون پول انجام دادم و کلا من ناخن‌کاری رو دوست دارم. واقعا بیشتر دوست دارم که مثلا برای اینکه حال من خوب بشه. من خوشم میاد از این شغل، واقعا دوستش دارم، چه بخوام پول بگیرم چه پول نگیرم. برای همین من اکثرا مثلا کمتر از همه پول میگرفتم از بقیه. برای همین یه سری قضاوت کردن، گفتن حتما کارت خوب نیست که تو اینقدر مثلا ارزون میگیری. شماهایی که اینجوری میاد حرف بزنید واقعا خیلی بی‌لیاقتی. من به خاطر اینکه مثلا همه بتونن بیان کاش ناخن بزنن چون خوششون میاد، مثلا ارزون میگیرم از بقیه. حتی بعضی وقتا مثلا وقتی طرح میزنن برای بقیه، مثلا فرنج، همه پول فرنج رو میگیرن. پول فرنج واقعا جدا حسابش میکنن. همه وقتی طرح همین یه قلب ساده که میکشن پولش رو میگیرن دیگه. حالا بستگی داره مثلا چقدر بخوام بگیرن، از 30 تومن تا 50 تومن میگیرن، بقیه شاید هم بیشتر. من اینا رو نمیگرفتم. حتی اگه میگرفتم هم کم میگرفتم. مثلا اگه 450 انجام میدادم و فرنج هم طرف میخواست، مثلا میگفتم 470 خب بده دیگه با فرنجت. امیدوارم صدای سگا نیاد چون اصلا ساکت نمیشه و من میخوام حرفامو سریع بزنم چون فراموش کارم واقعا یادم میره که چی گفتم. برای همین به خاطر این حرف بقیه که میگفتن حتما کارت خوب نیست که ارزون میگیری، گفتم بذار گرون کنم. کسی که میخواد دیگه نمیاد چونه بزنه به خاطر 50 تومن 100 تومن، میاد و انجام میده. ولی حالا بحث من همین دوستم بود، این که اینجوری بود. من خب خودم مقصر دونستم در حالی که اصلا مقصر نبودم و حق کاملا با من بود. یعنی وظیفه من نیست. حتی اگه پول هم میگرفتم ازش، قرار بود ساعت 8 برم که واسش انجام بدم. بعد یهو برمیگردم که نه همین الان بیاد. 5 و نیم بود، گفت همین الان بیا، من ساعت 8 میخوام برم و فلان و نمیرسم. اینو میخواستم بگم. مثلا من که تازه شروع کردم به فعالیت، نه دوست خاصی دارم، مثلا دوستایی ندارم که بخوام باهاشون ویدیو بگیرم، یا همین چالشی که دوستمون گفت چالش با مجازات رو بخوام بگیرم هم سختمه دیگه، چون هیچ دوست خاصی ندارم که بخوام باهاش بگیرم. همین یه دونه بود. من خیلی دوست داشتم، دوستای زیادی داشتم، ولی هی همشون یکی بعد یکی خودشون رو نشون میدادن که چجور آدمایین. واقعا روی دومشون رو نشون میدادن. میرفتن پشت سرم حرف میزدن، چه میدونم تهمت میزدن و هر کاری میکردن که منو خراب کنن جلو بقیه. و همین یه دونه دوستم بود که واسش کار زدم و بلاگشو گذاشتم تو ویدیوهای قبلی. همین یه دونه بود که اینم خراب کرد و من گفتم دیگه اصلا با هیچ کسی دوست نمیشم واقعا. برای همین مثلا من وقتی دوستم گفت چالش رو بگیر، یعنی 2 روز تقریبا نشستم با خودم فکر میکردم که چه چالشی بگیرم حداقل بتونم تنهایی بگیرم. چه چالشی بگیرم که هم راحت باشه، هم خوب باشه، مجازاتش هم خوب باشه، اصلا تو کلا دیگه خوب پیش بره. چون دیگه گفتم نه دیگه هیچ دوستی ندارم. همون یه دونه بود که اونم کنسل شد و واقعا دیگه قرار نیست با هیچ کسی دوست بشم. من درست فعالیتمو تازه شروع کردم، ولی مطمئنم از خودم که یه روزی میاد که من موفق ترین بشم. نه تنها من، امیدوارم همه کسایی که یه کاری رو دوست دارن بدون اینکه ناامید بشن و اهمیت بدن به حرف بقیه انجامش بدن. بخوام بلاگر بشن، بخوان یوتیوبر بشن، بخوان شغل دیگه‌ای رو انجام بدن دور از مجازی، اصلا اهمیت ندی به حرف کسی. من همیشه تو ذهنم بود، میگفتم دوستم تو یوتیوب فعالیت کنم، توی اینستا فعالیت کنم. خیلی خوشم میومد و یعنی فکر کنم نمیدونم چقدر طول کشید، چند سالی میشه که من دوست داشتم، ولی الان دیگه گفتم بذار شروعش کنم. نه کسی رو داشتم که مثلا بهم انگیزه بده برای انجام این کار، بهم انرژی بده و تشویقم کنه. خودم بودم و با انرژی کامل اومدم و شروع کردم. درست الان هیچ کسی منو دنبال نکرده، فقط 8 نفریم و همین 8 نفرتون برام خیلی ارزش دارین و مطمئنم یه روز همین 8 نفر یه روز 8K و شاید 8 میلیون هم بشید. من این مسیر رو اومدم و قرار نیست این مسیر رو همینجور نصفه ول کنم. اصلا دیگه نمیخوام ول کنم، چون دارم میبینم اینجوری خیلی برام بهتره. اینکه دیگه نرم پیش هیچ دوستای بی‌لیاقت و الکی وقتمو بگذرونم با همچین آدمایی. میخوام خودم تنهایی فعالیت کنم، کار کنم، تلاش کنم و به هر چی که بخوام برسم بدون اینکه از کسی کمک بخوام.
مخصوصا دوستای این دور زمانه. واقعا من یعنی از بچگی با هر کسی دوست شدم، یعنی یه کاری کرد که پشیمون شدم از اینکه دوست شدم باهاش. هرچی جلو پیش میرفتم، هرچی جلو پیش میرفت، مثلا با یکی دیگه دوست میشدم، گفتن نه این یکی فرق داره دیگه. دخترا رو میگم ها، فکر بد نکنید. دوستای دختر یعنی هم دانشگاهی، توی مدرسه، دبیرستان، اینا با هر کسی دوست میشدم میگفتم نه این دیگه آدم خوبیه، این واقعا دوست واقعیه. و همچنان مامانم میگفت نه اینم حس خوبی نسبت بهش ندارم واقعا. و همین مریم که انقدر من مثلا تعریفشو میکردم، خانواده‌ام بهش اعتماد داشتن، وقتی برای مامانم تعریف کردن، گفت دیدیم یه روز من بهت گفتم، اگه یادته بهت گفتم که تو با هر کسی دوست بشی آخر پشیمون میشی، چون هیچ کسی لیاقت اینو نداره که تو دوستش باشی. اصلا نه دروم، نه اینکه مثلا ادا در میارم، نه هیچی، خودمم. و برای هم اومدم اینا رو گفتم، چون گفته بودم هم توی این اینستا گفتم هم اینجا توی یوتیوب گفتم که من میخوام خودم باشم، خود واقعی باشم، نه ادا در بیارم نه تظاهر کنم. ناراحت باشم میگم ناراحتم امروز، خوشحال باشم میگم خوشحالم امروز، همه چیو باهاتون در میون بذارم. و امیدوارم شما دوست داشته باشین منو دنبال کنید، اگه دوست نداشتم اشکال نداره، همتون قابل احترامین و من دوست ندارم کسی مجبور باشه که کنارم باشه. میدونی چی میگم؟ دوست دارم طرف با رضایت خودش کنارم باشه، حالا چه توی مجازی چه تو دنیای واقعی. و برای همین اومدم اینا رو بهتون گفتم که اگه احیانا این دوستمون اگه دید مثلا این ویدیو رو نگرفتم، بدون به چه دلیل نگرفتم. فرق نیست، عادیه دیگه، نه اشکال نداره، ویدیومون رو میگیریم. کجا بودیم؟ اون دوستی که گفته بود چالش بگیر، فکر نکن که من قرار نیست بگیرم، حتما مطمئن باش یه روز اینو میگیرم، ولی نمیدونم چه موقعی قراره بگیرم. اصلا کلا ایده هم ندارم، دلیلش هم گفتم دیگه. نمیدونم چی جوری بگیرم، چالش چی باشه، مجازاتش چی باشه، کجا بگیرم اصلا. برای همین اگه ایده‌ای به ذهنتون رسید حتما بهم بگید، اگه جالب بود من انجامش میدم حتما. دیگه بیشتر از این سرتون رو درد نیارم، من خواستم این چیزا رو فقط بیام بهتون بگم، یکم درد و دل کنم باهاتون. دیگه چیز خاصی به ذهنم نمیرسه. هر سوالی از من دارید هم بپرسید، من حتما بهتون همه رو میگم. اگه این هم ندارین این هم فالو کنید حتما. دیگه اگرم دوست داشتین منو حمایت کنید، خیلی خوشحال میشم که هم تو یوتیوب هم توی اینستا منو دنبال کنید، واقعا بهم خیلی انگیزه میدید. دیگه دوستی من توی فضای غیر از مجازی ندارم، دوستای واقعی قرار شما باشین، پس دلمو نشکنید، حتما دنبال کنید. خیلی خوشحال میشم. بهتون خدا.